ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرالی. شنوندگان عزیز، از داستان منوچهر ما از زاده شدن زال قصه کردیم. چون زال از مادر سپید موی زاده شد، پدرش سام نریمان از جهان ناامید گشت و زال را به کوه البرز دور بگذاشتند. در البرز کوه زال را سیمرغ از زمین برداشت و به آشیانش برای بچگانش برد. زال با بچگان سیمرغ پرورش یافت و بزرگ و پرمایه شد. سام از پسر واسطه کاروانها خبر شد و هم شب خواب دید که گویا مردی از کشور هندوان از فرزند او مژده داد. سام موبدان را پیش خود خواند و از زنده بودن پسرش آگهی داد. سپس با بخردان و سپاهان سوی کوهسار فرزندجویی آمدند. سیمرغ زال را نزد سام آورد. پدر و پسر به زابلستان آمدند و شادمانی ها آراستند و بر زال زر گوهر افشاندند. و اینک ادامه داستان. آگاه شدن منوچهر از کار سام و زال زر. ز زابل به شاه آمد این آگهی، که سام آمد از کوه با فرهی. بدان آگهی شد منوچهر شاد، بسی از جهان آفرین کرد یاد. منوچهر را بود دو پوری گزین، دلیر و خردمند و با فرودین. یکی نام نوذر دیگر چون زراسپ، به میدان به مانند آذرگوش اسپ. بفرمود تا نوذری نامدار، شود تازیان سوی سامی سوار. ببیند یکی روی دستان سام، که بود پرورانیده اندر کنام. کند آفرینی کیانی بروی، بدان شادمانی که بنمود روی. بفرمایدش تا سوی شهریار شود، تا سخنها کند آشکار. وزان پس سوی زابلستان شود، برآیین خسرو پرستان شود. چون نوذر بری سامی نیرم رسید، یکی نوجوان پهلوان را بدید. فرود آمد از اسب سامی سوار،
گرفتند مر یکدیگر را کنار. زی شاه و زی گردان بپرسید سام، و زیشان بدو داد نوذر پیام. چو بشنید پیغام شاهی بزرگ، زمین را ببوسید سامی سترگ. دوان سوی درگاه بنهاد روی، چنان کش بفرمود دیهیم جوی. فرازی یکی پیلی نر زال زر، نشاند و براندش سبک سوی در. چو آمد به نزدیکی شهر شاه، سپهبد پذیره شدش با سپاه. درفشی منوچهر چون دید سام، پیاده شد از اسپ و بگذارد گام. زمین را ببوسید پس پهلوان، که جاوید زی شاد و روشن روان. منوچهر فرمود تا برنشست، مران پاک دین مردی یزدان پرست. سوی تخت و ایوان نهادند روی، چه دیهیم دارو چه دیهیم جوی. منوچهر برگاه بنشست شاد، کلاهی کیانی به سر برنهاد. به یک دست قارن به دیگر سام، نشستند روشن دل و شادکام. پس آراسته زال را پیش شاه، به زرین عمود و به زرین کلاه. گرازان بیاورد سالاری بار، شگفتی بماندند در او شهریار. بدین برز و بالا بدین خوب چهر، تو گویی که آرام جان است و مهر. چنین گفت مر سام را شهریار، که از من تو این را به زینهار دار. به خیره میازارش از هیچ روی، به کس شادمانه مشو جز بدوی. که فری کیان دارد و چنگ شیر، دلی هوشمندان و فرهنگی پیر. بیاموز او را رهی ساز و رزم، همان شادکامی و آیینی بزم. پس از کاری سیمرغ و کوهی بلند، وزان تا چرا خار شد ارجمند. یکایک همه سام با او بگفت، زی خواب و زی خورد و زی جای نهفت. و ز افکندن زال بگشاد راز، که چون گشت بر سر سپهر از فراز. سرانجام گیتی زی سیمرغ و زال، پر از داستان شد و بسیار سال. برفتم به فرمان کیهان خدای، به البرز کوه اندر آن سخت جای. یکی کوه دیدم سر اندر سحاب، سپهری است گفتی ز خارا برآب. برو بر نشیم و چو کاخی بلند، ز هر سو برو بسته راهی گزند. بدو اندرون بچه سیمرغ و زال، تو گفتی که هستند هر دو همال. همی بوی مهر آمد از باد اوی، به دل شادی آوردم یاد اوی. نبود راه بر کوه از هیچ روی، دویدم بسی گرد او پوی پوی. مرا بویه پوری گم بوده خواست، به دل سوزگی جان همی رفت خواست. ابا داوری پاک گفتم براز، که ای چاره خلق و خود بی نیاز. رسیده به هر جای برهانی تو، نگردد فلک جز به فرمان تو. یکی بنده ام من دل پرگناه، به نزد خداوند خورشید و ماه. امیدم به بخشایشی توست بس، به چیز دیگر نیستم دست رس. تو این بنده مرغ پرورده را، به خواری و زاری برآورده را. همی چرم پوشد به جای حریر، مزد گوشت هنگام پیستان شیر. رسان باز بر من مرا راه کن، سوی اوی و این رنج کوتاه کن. به بدمهری من روانم مسوز، به من باز بخشو دلم برفروز. به فرمان یزدان چو این گفته شد، نیایش همان گه پذیرفته شد. بپرید سیمرغ و برشد به ابر، همی حلقه زد بر سری مردی گبر.
ز کوه اندر آمد چو ابری بهار، گرفته تنی زال را در کنار. ز بویش جهان پر از مشک شد، دو دیده مرا با دو لب خشک شد. ز سهمی ویو بویه پوری خویش، خرد در سرم جای نگرفت بیش. به پیشی من آورد چون دایه، که از مهر باشد ورا مایه. زبانم برو بر ستایش گرفت، به سیمرغ بردم نماز شگفت. به من ماند فرزند و خود بازگشت، ز فرمان یزدان نشاید گذشت. من آوردمش نزد شاهی جهان، همه آشکارا بکردم نهان. بازگشتن زال به زابلستان. بفرمود پس شاه تا موبدان، ستاره شناسان و هم بخردان. بجویند تا اختر زال چیست، بدان اختر از بخت سالار کیست. چو گیرد بلندی چه خواهد بودن، همه داستان ها بباید زدن. ستاره شناسان و هم موبدان، گرفتند یک یک ز اختر نشان. که او پهلوان بود نامدار، سرافراز و هوشیار و گرد و سوار. چو بشنید شاه این سخن شاد شد، دلی پهلوان از غم آزاد شد. یکی خلعت آراست شاهی زمین، که کردند هر کس بر او آفرین. ز اسپان تازی به زرین ستام، ز شمشیر هندی به زرین نیام. ز دیبا و خز و ز یاقوت و زر، ز گستردنی های بسیار مر. غلامان رومی به دیبای روم، همه پیکر از گوهر و زرش بوم. زبرجد طبقها و پیروزه جام، چه از زر سرخ و چه از سیم خام. پر از مشک و کافور و پر زعفران، همه پیش بردند فرمانبران. همان جوشن و ترگ و برگستوان، همان نیزه و گرز و تیر و کمان. همان تخت پیروزه و تاج زر، همان مهری یاقوت و زرین کمر. وزان پس منوچهر عهدی نبشت، سراسر ستایش بسان بهشت. همه کابل و دنبر و مای هند، ز دریای چین تا به دریای سیند. ز زابلستان تا به دریای بست، به آیین نبشتند عهد درست. چو این عهد و خلعت بیاراستند، پس اسب جهان پهلوان خواستند. چو این کرده شد سام بر پای خواست،
بگفت ای گزین مهتری داد راست، زی ماهی براندیش تا چرخ ماه، چو تو شاه ننهاد بر سر کلاه. به مهر و به خوبی برای و خرد، زمانه همی از تو رامیش برد. همه گنج گیتی به چشم تو خار، مبادا بجز نام تو یادگار. فراز آمد و تخت را داد بوس، ببستند بر کوهه پیل کوس. سوی زابلستان نهادند روی، نظاره برو بر همه شهر و کوی. چو آمد به نزدیکی نیم روز، خبر شد ز سالاری گیتی فروز. که آمد ابا خلعت و تاج زر، ابا عهد و منشور و زرین کمر. بیاراسته سیستان چون بهشت، گلش مشک سارا بود و زرش خیشت. بس مشک دینار بر بیختند، بس زعفران و درم ریختند. یکی شادمانی بودن در جهان، سراسر میانی کهان و مهان. هر آنجا که بود مهتری نامجوی، ز گیتی سوی سام بنهاد روی. که فرخنده بادا پی این جوان، به این تازه دل نامور پهلوان. چو بر پهلوان آفرین خواندند، ابر زال زر گوهر افشاندند. کسی کو به خلعت سزاوار بود، خردمند بود و جهاندار بود. و اندازه شان خلعت آراستند، همه پایه برتری خواستند. پادشاهی دادن سام زال را. پس آنگاه سام از پی پور خویش، هنرهای شاهان بیاورد پیش. جهان دیدگان را ز کشور بخواند، سخنهای بایسته چندی براند. چنین گفت با نامور بخردان، که ای پاک و هوشیار دل موبدان. چنین است فرمان هوشیار شاه، که لشکر همی راند باید براه. سوی گرگ ساران و مازندران، همی راند خواهم سپاه گران. بماند به نزد شما این پسر، که همتای جان است و خونی جگر. بگاه جوانی و کنداوری، یکی بیهوده ساختم داوری. پسر داد یزدان بینداختم، ز بی دانشی ارج نشناختم. گرانمایه سیمرغ برداشتش، جهان آفرین خار نگذاشتش. مرا خار بود مرغ را ارجمند، بپرورد تا شد چو سروی بلند. چو هنگام بخشایش آمد فراز، جهاندار یزدان به من داد باز.
بدانید که این یادگار من است، و نزد شما زینهار من است. شما را سپردم به آموختن، روانش از هنرها برافروختن. گرامیش دارید و پندش دهید، همان رای و راهی بلندش دهید. که من رفت خواهم به فرمان شاه، سوی دشمنان با سرانی سپاه. سوی زال کرد آنگهی سام روی، که داد و دهش گیر و آرام جوی. چنان دان که زابلستان خان توست، جهان سر به سر زیر فرمان توست. تو را خانمان باید آبادتر، دل دوست داران و تو شادتر. کلیدی در گنج ها پیش توست، دلم شاد و غمگین و کم بیش توست. دل روشنت هر چه خواهد بکار، بجای آر از بزم و از کارزار. بسا آنگهی گفت زال جوان، که چون زیست خواهم من در توان. کسی با گنه گر ز مادر بزاد، من آنم سزد گر بنالم بداد. جدا بیشتر زین کجا داشتی، مدارم که آمد گهی آشتی. گهی زیر چنگال مرغ اندرون، چمیدن به خاک و مزیدن به خون. کنامم نشست آمد و مرغ یار، بدانگه که بودم ز مرغان شمار. کنون دور گشتم ز پروردگار، چونین پروراند مرا روزگار. ز گل بهره من جز از خار نیست، بدین با جهاندار پیکار نیست. بدو گفت پرداختن دل سزاست، بپرداز و برگوی هر چت هواست. ستاره شمر مردی اخترگرای، چونین زد تو را ز اختر نیک رای. که ایدر تو را باشد آرامگاه، هم ایدر سپاه و هم ایدر کلاه. گذر نیست از حکم گردان سپیر، هم ایدر بباید گسترد مهر. کنون گرد خویش اندر آور گروه، سواران و گردان دانش پژوه. بیاموز و بشنو ز هر دانشی، بیابی ز هر دانشی رامشی. ز خورد و ز بخشش میاسای هیچ، همه دانش و دادن بسیج. بیاموز و بشنو ز هر دانشی، بیابی ز هر دانشی رامشی. سپهبد سوی جنگ بنهاد روی، ابا لشکری ساخته جنگ جوی. بشد زال با او 2 منزل براه، بدان تا پدر چون گذارد سپاه. پدر زال را تنگ در بر گرفت، شگفتی خروشیدن اندر گرفت. همی زال را دیده در خون نشاند، برخ بر همه خون دل برفشاند. بفرمود تا باز گردد ز راه، شود شاد دل سوی تخت و کلاه. بیامد پراندیشه دستان سام، که تا چون زید بی پدر شاد کام. نشست از بر نامور تختی عاج، به سر برنهادان فروزنده تاج. ابا یاره و گرزه گاو سر، ابا طوق زرین و زرین کمر. ز هر کشوری موبدان را بخواند، پژوهید هر چیز و هر گونه راند. ستاره شناسان و دیناوران، سواران جنگی و کیناوران. شب و روز بودند با او به هم، زدندی همی رای بر بیش و کم. چنان گشت زال از بس آموختن، که گفتی ستاره است زفروختن. برای و بدانش به جایی رسید، که چون خویشتن در جهان کس ندید. سواریش چونان بودی در جهان، کز او داستانها زدندی میهان. ز خوبیش خیره شدی مرد و زن، چو دیدی شدندی بر او انجمن. هر آن کس که نزدیک یا دور بود، گمان مشک بردند کافور بود.
آمدن زال به نزد مهراب کابلی. چنان بود که روز چنان کرد رای، که در پادشاهی بجنبد ز جای. برون رفت با ویژه گردان خویش، که با وی یکی بودشان رای و کیش. سوی کشور هندوان کرد رای، سوی کابل و دنبر و مرغ و مای. به هر جای گاه بیاراستی، می و رود و رامشگران خواستی. کشاده دری گنج و افکنده رنج، بر آیین و رسمی سرای سپنج. ز زابل به کابل رسید آن زمان، گرازان و خندان دل و شادمان. یکی پادشاه بود مهراب نام، زبردست و با گنج و گسترده کام. به بالا به کردار آزاده سرو، به رخ چون بهار و به رفتن تذرو. دلی بخردان داشت و مغزی ردان، دو کتفی یلان و هوشی موبدان. ز ضحاک تازی گهر داشتی، ز کابل همه بوم و بر داشتی. همه داد هر سال با سام ساو، که با وی بر رزمش نبود هیچ تاو. چو آگه شد از کار دستان سام، ز کابل بیامد به هنگام بام. با گنج و اسپان آراسته، غلامان و هر گونه خواسته. ز دینار و یاقوت و مشکی عبیر، ز دیبای زربفت و خز و حریر. یکی تاج پرگوهر شاهوار، یکی طوق زرین زبرجد نگار. سران هر که بودند کابل سپاه، بیاورد با خویشتن سوی راه. چه آمد به دستان سام آگهی، که زیبا مه آید اندر مهی. پذیره شدش زال و بنواختش، ز آیین یکی پایگه ساختش. سوی تخت پیروزه باز آمدند، کشاده دل و بزم ساز آمدند. یکی پهلوانی نهادند خوان، نشستند بر خوان او فرخان. گسارنده می آورد و جام، نگه کرد مهراب در پور سام. خوش آمد هماناش دیدار اوی، دلش تیزتر گشت بر کار اوی. از آن دانش و رای مهراب گرد، بگفت آن که او زاد هرگز نمرد. چو مهراب برخاست از خوان زال، نگه کرد زال اندر آن برز و یال. چنین گفت با مهتران زال زر، که زی بنده تر زین کی بندد کمر. به چهر و به بالای او مرد نیست، کسی گوی او را هم آورد نیست. یکی نامدار از میان مهان، چنین گفت با پهلوانی جهان. پسی پرده او یکی دختر است، که رویش ز خورشید نیکوتر است. ز سر تا به پایش به کردار عاج، به رخ چون بهشت و به بالا چو ساج. بر آن سفت سیمین دو مشکین کمند، سرش گشته چون حلقه پای بند. رخانش چو گلنار و لب ناردان، ز سیمین برش رسته دو ناروان. دو چشمش بسان دو نرگس به باغ، میژه تیرگی برده از پر زاغ. دو ابرو بسان کمانی تراز، بر او توز پوشیده از مشکیناز. اگر ماه جویی همه روی اوست، اگر مشک بویی همه موی اوست.
بهشت است سر تا سر آراسته، پرآرایش و رامش و خواسته. برآورد مرزال را دل به جوش، چنان شد کزو رفت آرام و هوش. که از نیکویی مرد ایدون بود، به نیکی از این زاده خود چون بود. شب آمد در اندیشه بنشست زار، به نادیده بر شد به جان سوگوار. چو زد بر سر کوه بر تیغ شید، جهان شد بسان بلوری سپید. دری بار بگشاد دستان سام، برفتند گردان به زرین نیام. دری پهلوان را بیاراستند، به بالای پرمایگان خواستند. همی رفت مهراب کابل خدای، سوی خیمه زال زابل خدای. چو آمد به نزدیکی بارگاه، خروش آمد از در که بگشای راه. سوی پهلوان اندرون رفت گو، بسان درخت پر از بار نو. دلی زال شد شاد و بنواختش، وزان انجمن سر برافراختش. بپرسید کز من چی خواهی بخواه، ز تخت و ز مهر و ز تیغ و کلاه. بدو گفت مهراب که پادشاه، سرافراز و پیروز و فرمان روا. مرا آرزو در زمانه یکی است، که آن آرزو بر تو دشوار نیست. که آیی به شادی سوی خان من، چو خورشید روشن کنی جان من. چنین داد پاسخ که این رای نیست، به خانی تو اندر مرا جای نیست. نباشد بدین سام هم داستان، همان شاه چون بشنود داستان. که ما می گساریم و مستان شویم، سوی خانه بت پرستان شویم. جز این هر چی گویی تو پاسخ دهیم، به دیدار تو رای فرخ نهیم. چو بشنید مهراب کرد آفرین، به دل زال را خواند ناپاک دین. خرامان برفت از بری تخت اوی، همه آفرین خواند بر بخت اوی. چو دستان سام از پسش بنگرید، ستودش فراوان چنان چون سزید. برو هیچ کس چشم نگماشتند، مرو را ز دیوانگان داشتند. از آن کو نه هم دین هم راه بود، زبان از ستودنش کوتاه بود. چو روشن دلی پهلوان را بدوی، چنان گرم دیدند با گفتگوی. مرو را ستودند یک یک مهان، بزرگان و نامآوران جهان. ز بالا و دیدار و آهستگی، ز بایستگی هم ز شایستگی. دلی زال یک باره دیوانه گشت، خرد دور شد عشق فرزانه گشت. سپهدار تازی سری راستان، بگوید برین بر یک داستان. که تا زندم چرمه جفتی من است، خمی چرخ گردان نهفتی من است. عروسم نباید که رعنا شوم، به نزد خردمند رسوا شوم. از اندیشگان زال شد خسته دل، بر آن کار بنهاد پیوسته دل. همه بود پیچان دل از گفتگوی، مگر تیره گردش زین آبروی. همه گشت یک چند بر سر سپیر، دلی زال آگنده یک سر ز مهر.
سخن فردوسی توسی نشان راست گویم هیچ کس از زمره فرسی نشان اول از بالای کرسی در زمین آمد سخن او سخن را باز بالا برد و در کرسی نشان پشیمانی آرد دلت را شتاب زیراهی خیرت هیچ گونه متاب پشیمانی آرد دلت را شتاب درنگ آورد راستی ها پدید زیراهی خیرت سر نباید کشید درنگ آورد راستی ها پدید زیراهی خیرت سر نباید کشید خوانندگان خیرت مایه جاویدانی بود خیرت پایه زندگانی بود دل کس خیرت گردد و راسته چو گنج بود پر زر و کاسته دل کس خیرت گردد و راسته چو گنج بود پر زر و کاسته مدار خیرت را برادر بود خیرت بر سر دانش افسر بود مدار خیرت را برادر بود خیرت بر سر دانش افسر بود همیشه زبان را نگهدار باش همیشه زبان را نگهدار باش خیرت پرورد جانی خوانندگان خیرت ره نماید و خوانندگان خیرت مایه جاودانی بود خیرت مایه زندگانی بود خیرت مایه جاودانی بود خیرت مایه زندگانی بود
شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید. انجام گفتار ادبی